شهر زیبای دوشنبه در روزهای پایانی ماه مارس امسال میزبان یک همایش بزرگ، کنفرانس نهم وزیران کارهای خارجه کشورهای اعضای قلب آسیا روند استانبول خواهد بود. قلب آسیا روند استانبول چگونه روند است؟ آسیا یک پیکر آب و گل است، کشور افغان در این پیکر دل است. اولین بار است که تاجیکستان همرئیسی قلب آسیا روند استانبول را همراه با افغانستان به عهده دارد. در این دوره روند مذکور به کدام پیشروی و نتیجه ها دست یافت؟ قلب آسیا روند استانبول یکی از پلتفرم‌هایی است که نشان داد که کار در این سمت سودمند است. سه رکن قلب آسیا روند استانبول اساس همکاری هاست. یکم مشورت سیاسی، دویم اعتماد و باوری برای همکاری و همکاری های منطقوی میان افغانستان و دیگر کشورها. نقش و جایگاه تاجیکستان در قلب آسیا روند استانبول و عموماً در مسائل افغانستان چگونه است؟ پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از منبرهای بسیار بلند به سازمانهای بین المللی در ملاقات با رهبران کشورهای دنیا همیشه هشدار میدادند که باید که با افغانستان توجه شود. آیا وضع جاری افغانستان امکان عملی سازی این همکاری ها را میدهد؟ روند استانبول میتونه که در هر سه اقتصادی، سیاسی، اعتماد سازی و اهمیت منطقوی تاثیرات بسیار جدی خود را داشته باشد. استانبول پروسس در افغانستان هر این امروز امید است که برگزاری کنفرانس نهم وزیران کارهای خارجه قلب آسیا روند استانبول در شهر دوشنبه زمینه مساعده را برای همکاری های منطقوی و جهانی با محوریت افغانستان فراهم خواهد آورد. این موضوع ها در برنامه تحلیلی قلب آسیا روزهای نزدیک از شبکه جهان نما.